سلام دوستای عزیز. با امید ازی که همه شما جور و صحتمند باشین با اعضای خانواده ایتان. عید گذشته تان مبارک باد. خوش آمدین به برنامه نگینها با مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که باز هم میمان خانه شما شدیم امشب. برنامه امشب ما 3 بخش دارد. در بخش اول ما راجع به زی صحبت میکنیم که ما چطور میتونیم از اشتباهات خود درس بگیریم. در بخش دوم راجع به زی صحبت میکنیم که چرا ریاضی مهم است. و در بخش سوم ما میخوایم که کمک معلومات بدم راجع به رسامی که این هفته رسم کردیم. البته نتونستم که یک پروگرام ایدی تقدیم شما کنم و از این من بسیار معذرت میخوایم. این در بین هفته بود و ما درس داشتیم. ما قدر نتونستم که هم فعال باشم. کوشش کردم تا از اندازیم که در فیسبوک یک کم فعال باشم در وقتای عید، اما از نبودن ما در تلویزیون و فقط تبریکی معذرت میخوایم. من بسیار میخواستم که یک پروگرام داشته باشم اما وقتش نبوده از خاطر درس ها. به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. بخش اول ما راجع به درس گرفتن از اشتباهات ماست. وقتی که ما یک اشتباه میکنیم باید است که زود متوجه شویم و پیدا کنیم که ما چطور اشتباه را کردیم و چرا اشتباه را کردیم. اشتباه کردن یک گناه نیست چون ما انسان هستیم، اما چندان گپ خوب هم نیست. گپ خوب ای است وقتی که ما اشتباه میکنیم که میتونیم از اشتباهات خود یاد بگیریم و اشتباهات خود اصلاح کنیم. ما در هر چیز زندگی میتونیم که اشتباه کنیم، مثلا در درس یا در پخته کردن یا در رسومی کردن و بعضی چیزهای دیگر. و میتونیم که اشتباهات خود حل کنیم و اشتباه خود اصلاح کنیم، قسمه که گفتیم، و مشکلات خود هم حل کنیم. مثلا اگر ما یک بار در یک امتحان یک نمره پایان بگیریم در مکتب چون درس نخواندیم، ما میتونیم که دفعه آینده خوب صحیح درس بخوانیم تا که در امتحان نمره بلندتر بگیریم. یا اگر ما یک چیز پخته میکنیم و ببینیم که خب این بسیار شور آمده، دفعه آینده یک کمک نمکش کم کردیم. باید است که ما پیدا کنیم که اشتباه ما سر ما و در مجموع سر زندگی ما چی تاثیر کرده، سر فکرهای ما چی تاثیر کرده، سر نفرهایی که در نزدیکای ما هست چی تاثیر کرده. هیچ وقت باور نکنین که راه حل برای اشتباهتان نیست و راه حل کردن مشکلات نیست و راه اصلاح کردن اشتباهات وجود نداره، چون وجود داره. هر چیز حل میشه، هر مشکل حل میشه. برای اصلاح کردن اشتباهات ما چی باید است انجام بدیم و چی معلومات باید است که بفهمیم. اولش ما چطور این اشتباه را کردیم. دومش ما چی میتونیم از اشتباه خود یاد بگیریم. سومش چی ما را مجبور ساخت تا که این اشتباه را انجام بدیم و چی ما را تشویق کرد تا که این اشتباه را انجام بدیم. و آخرین گپ ایست که ما چطور میتونیم خود از اشتباه کردن در مجموع و از این اشتباه مخصوص
دور نگاه کنیم تا که در آینده باز انجام ندیم این اشتباه را. باید است که وقت پیدا کنیم تا که جوابهای از این سوالا را پیدا کنیم. البته چرت نزنین که زیاد وقت زیر چرت بانین، اما تو کوشش کنین که جوابای بسیار خلاصه برای هر سوال پیدا کنین. گپ آخرم ایست که ما باید از راههایی را پیدا کنیم که ما را از اشتباه کردن در مجموع دور نگاه کنن و راههایی را استفاده کنیم که ما را کمک کنه تا که یاد بگیریم چطور پیش از انجام دادن هر کار فکر کنیم. از خاطر که فکر کردن پیش از هر کار بسیار گپ مهم است. ما میتونیم که مفکورای کلانای خود هم بشنویم و نظرایشان بگیم. The first part of our show is going to be about learning from our mistakes. When we make a mistake, we need to quickly notice and find out how and why we made that mistake. Making mistakes is not a sin because we are human. However, it is not the best thing in the world to do. And it is good for us to learn from our mistakes. Mistakes can happen in anything in life, and we can make mistakes in anything in life. For example, school, cooking, drawing, and so much more. The good thing about making mistakes is that there is always a way to fix our mistakes and solve our problems. For example, if you are at school and you take a test and you hadn't studied for the test and you get a really low grade on it, the next time you can study more for the test so you can get a higher grade. Or if you were cooking something and you notice that you put too much salt in, the next time you could pay a little more attention. Never believe that there is no way to solve your problems and fix your mistakes, because everything in life has a way out. Every problem in life has a way out. To fix our mistakes, what information do we need to know? First of all, how did we make that mistake? Second of all, what can we do to learn from that mistake? Third of all, what led us to making that mistake and what persuaded us into making that mistake? And finally, how can we avoid making mistakes in general and this specific mistake in the future? It is very important to find time to solve these questions, as the answers to these questions will really help you learn from your mistakes. Finally, try to find ways to help you to prevent making mistakes in general, and use ways to help you learn how to think before your actions, because thinking before your actions is a really important thing you must do. We can also get ideas and the advice of our elders, like our parents and our grandparents, and also older brothers and sisters. خب دوستای عزیز، یک وقفه کوتاه میگیریم و برمیگردیم. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و این بخش ما راجع به چی است؟ راجع به که ریاضی چرا مهم است. یک سوال است که شاید برای یک تعداد زیاد از شاگردان خلق شده باشه و در ذهنتان جا پیدا کرده باشه. یک تعداد زیاد از شاگردان فکر میکنن
که ریاضی یک مضمون مهم نیست و ما یک وقت در جمع ازی شاگرد بودم، اما حالا ما این بخش انتخاب کردیم و راجبش معلومات پیدا کردیم راجب این موضوع تا که خودم یاد بدم راجب ریاضی و شما را هم یاد بدم یک ذره راجب این مضمون ریاضی و چرا مهم است. ریاضی بسیار یک مضمون مهم است از خاطر که ما متوجه نمیشیم که ما از مفاهیم ریاضی در زندگی روزمره خود حتما استفاده میکنیم. بدون فهمیدن و درک کردن قانونهای ریاضی حل کردن مشکلات بسیار مشکل است برای ما و برای ما بسیار سخت تمام میشه وقتی که ما میخوایم یک مشکل خود حل کنیم. ریاضی یک مضمون بسیار خوب است از خاطر که ما را یاد میده تا که یک تصمیم گیر خوب شویم و بر مغز ما هم بسیار خوب است. ما امروز راست بگویم دوستای عزیز، من ریاضی را حالت 50-50 خوش دارم از خاطر که من زیاد مضمون ضرب زبانی و تقسیم اینی چیزا را زیاد خوش دارم، کسرها را زیاد خوش دارم، اما بسیار زیاد اندسه بد میره و ما همیشه مادر پدر ما پرسان کردیم که خب حالا ما چرا اندسه یاد میگیریم در مکتب؟ ما خود نه انجینیر میشیم نه در کنسترکشن کار میکنیم. حالا یک کسی که میخواد در تلویزیون کار کنه، میخواد یک خبرنگار شود، اندسه و چیزا به چی ربطه داره؟ خود اگر مکتب است مجبور استیم بخوانیم. حالا امریتن بعضی دلیلای را شریک میسازم که چرا ریاضی مهم است. اولش قسمی که گفتم برای مغز ما بسیار فایده داره. قسمی که گفتم ریاضی ما را یک تصمیم گیر خوبتر میسازه و به ما یاد میده که چطور میتونیم مشکلات به بسیار راه آسان حل کنیم و تفکر انتقادی ما را بیشتر میسازد. دومین چیز که راجع به ریاضی بسیار خوب است که برای ما یاد میده تا که وقت بفهمیم. در زندگی که امروز زندگی میکنیم و در زندگی امروزی ما باید است که بفهمیم که چی وقت به یک جای وقت رسیدیم، چی وقت ناوقت رسیدیم، مثلا چی وقت یک جای واز میشه، چی وقت بسته میشه و در مجموع فهمیدن که چند بجه بسیار یک رول کلان داره در زندگی ما حاله و ما را زیاد کمک میکنه تا که بفهمیم چه قسم روزهای خود پلان کنیم. اما متاسفانه یک تعداد زیاد شاگرد هستند که حتی ساعت خوانده نمیتونند. یک امتحان گرفته شد در امریکا و خیالم که در کالیفرنیا هم بود که 100 شاگرد گرفتن و ازشان یک امتحان گرفتن که آیا یا ساعت خوانده میتونند یا نه. 75 شاگرد از 100 شاگرد نمیتونستن که ساعت بخوانند که چند بجه و این برای آیندهشان بسیار یک گپ خراب بود از خاطر که در وقت کلان شوند ساعت نتونند بخوانند برشان بسیار سخت تمام میشه، غیر از این که طرف تلفن‌های خود سعی کنن که واضح نشته است که چند بجه است. فهمیدن ریاضی بسیار ما را کمک میکنه با فهمیدن وقت از خاطر که امرای کسرها آشنا می باشیم و امرای نمره ها آشنا می باشیم. سومین دلیل که ریاضی بسیار خوب است برای ما است که ما را از نظر مالی کمک میکنه. وقتی که ما ریاضی را یاد داشته باشیم، ما امرای نمره ها آشنا باشیم، امرای ضرب، تقسیم، منفی و جمع ما
آشنا باشیم. ما را چطور از نظر مالی کمک میکنه، ما را یاد میده و ما را کمک میکنه تا که زیاد پول خود استفاده نکنیم و پول خود به اندازه استفاده کنیم. البته ای برای آینده ما، من راجع به آینده ما صحبت میکنم. و اگر ما ریاضی را صحیح بفهمیم، ما میتونیم که از قرضدار بودن خود دور نگاه کنیم. از خاطر که اگر تقسیم، جمع، منفی و ضربه بفهمیم، ما میفهمیم که چه قسم پیسه خود به اندازه استفاده کنیم و قرضدار نشیم. چهارمین دلیل که ریاضی بسیار بر ما فایده داره ایست که ما را یک آشپز خوبتر میسازد. وقتی که ما نو میخوایم که آشپزی رو شروع کنیم، ما باید است که از قاشق، گیلاس چیزا استفاده کنیم تا که بفهمیم که زیاد از یک چیز استفاده نکنیم. وقتی که ما ریاضی رو صحیح بفهمیم، ما میفهمیم که میلی لیتر و گرام چقدر است و امروز دو چیز آشنا می باشیم، امروز گرام هم آشنا می باشیم و ما را کمک میکنه تا که بفهمیم که چطور از هر چیز به اندازه بردیم. خب ما راست چه بگویم، مادر جان ما از اقسم نمیکنه که کل چیزم فکس اندازه کنه، از خاطر که نام خدا زیاد سال است که دیگ پخته میکنه، بیخی کلش از زیاد کرده. مثلا میفهمه که خب اگه یک قاشق بوره پرتم این شیرین میشه، یا اگه زیاد پولی پرتم تلخ میشه و هر چیز میتونه به اندازه پرته. و مطمئن استم که کلانای شما هم مادر جان و پدر جانتان اما پخته میکنن، کل چیز به اندازه فکس نمیکنن که خب یک قاشق نان خوری ازی، یک قاشق چای خوری ازی کتش کو امرای یک گیلاس فکس از پنجمین دلیل که ریاضی برای ما فایده داره و بسیار یک مضمون مهم است ایست که یک مضمون جهانی است. چطور مضمون جهانی است؟ از خاطر که اگرچه که یک تعداد زیاد از مردم جهان متاسفانه نمیتونن برن به مکتب، در تمام مملکت ها در مکتبایشون ریاضی درس داده میشه. یعنی هیچ مملکت نیست که ریاضی را درس نده. و وقتی که ما بریم به یک مملکت، فرض کنین ترکیه، و ما ترکی را یاد نداشته باشیم، اگر ما بریم به یک دکان و یک آیسکریم خوش ما بیه، ما بگویم که ما قدر پیسه نداریم، ما میخوایم که یک تخفیف بگیریم. اگر ما در کاغذ مثلا نشته کنیم قیمت از او آیسکریم امرای منفی تخفیف که میخوایم از دکاندار و در زیرش چقدر ما میخوایم پول بدیم، دکاندار از این منفی دیستی میفهمه که این مشتری من یک تخفیف میخواه و به این خاطر یک مضمون جهانی است. چرا که منفی، ضرب، جمع و تقسیم تمام مردم مملکت ها و جهان میفهمند. و یک مثال دیگه شید، مثلا اگر ما بریم به یک دکان و ما میخواییم که یک چیز بخریم، بازم میخواییم که تخفیف داشته باشیم، خب ما میبینیم که در کاغذ در نوشته است و دکاندار لسانش نمیفهمیم. اگر ما امروز کلکای خود نشان بدیم که چند روپه میخواییم، مثلا او در باشه، ما فرض کنیم که 6 روپه میخواییم، 6 که برای دکاندار نشان بدیم او میفهمیم که 6 روپه میخواه، باز میگه که تخفیف میده یا نه. خب دوستای عزیز، ما یک گپ میخوایم که راجع به ریاضی بحثم بکنیم که ریاضی مرا یک چیز بسیار خوب یاد داده در زندگی، که هر چیز یک دلیل داره.
و ما حالا یکی از شخصایی شدیم که اگه یک چیز شوه من میشه پرسان میکنم که چرا و چطور، از خاطر که حالا فهمیدیم که هر چیز اما تو نمیشه، همیشه یک چیز هست که پیش از او انجام میشه تا که او کار انجام شود. We're going to talk about why math is important. Many students may think that math is not an important subject, but it's actually a very important subject. I once used to think the same as well. Math is a very important subject because we don't realize that we use math concepts in our everyday life. Math laws are used in everything in life, and without understanding the laws of math, we won't be able to solve our problems easily. Guys, math helps us become a better thinker, and it teaches us how to become a critical thinker. I am someone who's always dreamed of becoming a journalist and working on TV or working in law, but there's been part of math that I really don't like, which is geometry. I love multiplication and division and adding and subtracting, and I also love fractions and data management, but I don't like geometry. And I've always asked my parents, why do we study geometry in school? Like, we don't want to become, like a big amount of us students don't want to become engineers or construction workers. How's this going to help us? And, we've never had a proper answer for it, except for it's going to help us somehow in life. I'm going to share with you some reasons why math is important. First of all, it is great for the brain. Math helps us become better at decision making, at critical thinking, and at problem solving. Second of all, math helps us know the time. There was a test taken by approximately 100 students in the US, and it was also like a test/survey. And out of these 100 students, 75 of them were not able to read the clock time. Like, if they looked at their phone and saw the numbers, they would understand what time it is, but when they'd look at the clock, they wouldn't know what time it is. Yeah. Knowing the time is very important because it helps us know whether we're late to somewhere, whether we got to somewhere very early. It helps us know whether a place is going to be opened or closed. And knowing the time is very important when it comes to planning our days. When we are familiar with numbers and familiar with fractions, knowing the time is going to be very easy for us, and we will be able to read the clock. The third reason why math is so important is that it helps us financially. And I'm talking about our futures. When we know math, we will probably understand multiplication, division, subtraction, and addition. And when we know these four things and are familiar with numbers, we will be able to use our money and spend our money in a very efficient way so that we don't waste our money and spend too much. And knowing these four concepts and being familiar with numbers is also going to help us keep ourselves as far away as possible from debt, because believe me, debt is not something you want to be in. And all those ads you see on TV are not for nothing. They're really helping adults out there.
The fourth reason why math is so important is that it helps us become a better chef. When we want to start cooking and baking, we need to use everything like through the metric system, because we want to add not too much or not too little of ingredients. And being familiar with numbers and milliliters, grams, and all that stuff is going to really help us not use too much or too little of something when it comes to cooking, and make our dishes delicious. It will help us to follow recipes better. Of course, those chefs out there who are very talented and have been cooking for a really long time don't really count everything anymore. A good example is my mom. It's not like she measures everything specifically, like exactly 1 tablespoon of this, a teaspoon and a half of this, very precise. No. My mom is, mashallah, very good at balancing it out. And I'm sure your parents are like that too, my mom and my father. I'm sure your parents are like that too, where they kind of eyeball everything because they're so used to cooking. And the final reason why math is so important is that it's a universal subject. How? Although everyone doesn't go to school, math is a subject that is taught at all schools around the world in every country. So if you meet up with, for example, a student from any country who has gone to school, they're almost 100% familiar with math and its concepts, unless they haven't forgotten it. This whole thing about math being a universal subject is really going to help us when we're, for example, in a different country and we don't know the language of that country. Let's say Turkey. We don't know Turkish. We're at a store. We want to buy something. Let's say an ice cream bar. We want to get a discount on that ice cream bar because we don't have enough money. We can simply write on a piece of paper the price of the ice cream bar and then the minus sign, the subtraction sign, and how much we want to get discount. And then at the bottom, we can just write how much we want to pay. And automatically, the person who's in the store who's selling, the salesman, will instantly see that, you know, this person wants a discount and will notice that there's a minus sign and will say if they will give the discount or not. So the subtraction sign, the multiplication sign, the division sign, and the addition sign are known all around the world, and if you use them in any country, everyone will know what you mean. If, for example, you're in a country where, you know, many people don't know the numbers, or you can't speak in their language, you can also see, for example, if you want to buy something that's, let's say, $10, and you want to get a discount on it, you could simply show with your fingers how much you want to have it. For example, if you want it for $6, you can just show with your fingers 6, and the salesman will tell you if they approve it or not, if they will give the discount or not. Math has taught me something very important in life, which is that everything in life has a reason, and nothing just happens. There's always something that happens before and an action that is taken for an outcome to happen. خب دوست عزیز با بخش سوم ما رسیدیم و در این بخش براتون رسمی این هفته برنامه نگینه‌ها را نشان میدم که این رسمی یک دست خینه شده است.
اگر خوشتان آمدی رسومی لطفاً لایک کنین در صفحه اینستاگرام و فیسبوک ما. بسیار خوش میشیم ازتان. و اگر فالو نکردین فیسبوک یا اینستاگرام ما را لطفاً فالو کنین. عید گذشتگان مبارک باد دوستای عزیز. بعد از یک ماه روزه ما تانستیم که عید سید فطر تجلیل کنیم، اما متاسفانه این دومین عید فطر است که ما در قرنطین دیر میکنیم و نمیتونیم با خانواده خود یک جا شویم. ما شنیدیم که در خبرها که زیاد نفرها متاسفانه تیکت گرفتن از خاطر طاقتشان نامده رفتن به خانه یک دیگه. کوشش کنین که خدا هرچی میتونین از جای خانواده مثلا امرایشون روبرو نشین و دور باشین. البته امرایشون گپ بزنین، فیس کال کنین، اما امرایشون نزدیک نشین از خاطر که باز مرض کرونا را بیشتر میسازه و ما مجبور میشیم که زیادتر در خانه بانیم. خواهی دستای خینه شده قسمه که براتون نشان دادم. من امسال امو راست چه بگویم دلم نشد خینه کنم نکردیم امسال، اما این دستای خینه شده براتون رسم کردم و در زیرش نشته است عید مبارک با چند لکا. So this is the Neginaha drawing of the week, and it is two hands that are henna'd. And as you all know, Eid just passed and Saturday was the third day of Eid. I would like to say happy belated Eid because it already passed. If you like this drawing, please like it on our Neginaha Instagram and Facebook page. And if you haven't followed our Instagram or Facebook page, please do so. This year, I'm going to be real honest with you. I did not do henna myself, but I just drew it for you guys anyways. This was the second Eid al-Fitr that we are spending in quarantine. And I know it's not the easiest thing to do, but we need to stay strong. And I heard that, many people had gotten together during the weekend because of Eid. And, guys, that's not the best thing to do. The more we get closer to people in general and our families, the more the virus will spread. We can, of course, stay connected with our family members by calling them and FaceTiming them. خب دوستای عزیز، به نزدیکای آخر برنامه رسیدیم و من میخواستم راجع به یک موضوع کوتاه امرایتان درد دل کنم و نظر خدا بگویم. در این هفته گذشته بخیالم که یک انفجار شد در یک مکتب افغانستان. از دخترکا بود، بسیار جگرخون شدم و من یک نظر میخوایم که بتم به تمام نوجوانان عزیز، نوجوانان افغان عزیز، که لطفاً این معلومات تیپ کنین و مثلا اگه اینستاگرام دارین یا فیسبوک دارین یا هر چی که داشته باشین، لطفاً این معلومات نشر کنین و صدایتان بکشین، از خاطر که ما افغانایی که در خارج هستیم مانشی نیست که ما نظر نداریم، ما جگرخون نمیشیم و ما تفاوت داریم از افغانا و از نوجوانایی که در افغانستان هستن. خب من در موضوع سیاسی داخل نمیشم، این هیچ با من ربط نداره، ایره کلش به بزرگای میمانم، اما ما میتونیم که حداقل کمک شویم و صدای خود به مردم نشان بدیم به مردم که ما یک نظر داریم و ما صلح میخوایم. لطفاً تنها در فکر از این نباشین که روز بعدی امروی کی در ویدیو گیمتان مبارزه میکنین. یک دفعه خبرای کابل یا افغانستان یا هر ولایت که میخواین روشن کنین، این اگر دریره یا انگلیس یا پشتو رو نمیفهمین، طرف تصویر سعی کنین.
که چی حالت است در افغانستان. من خبر شدم در تلویزیون که برای 3 روز عید آتش بس مجبور بود طالبا کرده بودن، یعنی جنگ قطع کردن و استاپ کردن و برای 3 روز در افغانستان صلح بودن. خب هیچ قسم صلح بود که در روز دوم عید بود و خیالم که در یک مسجد انفجار شد. دوستای عزیز، یک گپ دیگه است که من زیاد راجع به فلسطین هم شنیدیم. البته راجع به فلسطین هم نشان بدین که ما افغانا یعنی زیاد مهربان هستیم و به مردم تمام جهان مهربانی میکنیم و میخوایم که در تمام مملکت صلح باشه، اما در پولوی فلسطین معلومات مملکت خود لطفاً شریک بسازیم. این شد برنامه ای هفته. خدا کنه خوشتان آمده باشه. لطفاً برنامه نگینه‌ها را هر دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید و فراموش نکنید که میتونید که تلویزیون جهانی امید 24 لایو از طریق وبسایت ما umeedtv24.com ببینید. الله نگهدار.